سلام و درود به کاربرای خوب مجموعه حساب تیوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت ششم از فصل هشتم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و میخوایم در این جلسه نمونه اسناد حسابداری صندوق رو با هم دیگه مثال حل بکنیم با حساب معیناش و نحوه ثبت اسناد رویدادهایی که در صندوق اتفاق میفتن آشنا بشیم. خب من مثل جلسه گذشته کل اسنادی که در صندوق اتفاق میفتن و مثل بانک به دو بخش تقسیم کردم، صندوق رو هم به دو بخش تقسیم کردم. یک بخش میشه واریزی هایی که به سمت صندوق میان و دلایل واریزی که دارن، مثل واریز مشتری، مثل واریز شریک، افزایش سرمایه، بانک به صندوق. و بخش بعدی هم میشه برداشت هایی که ما از صندوقمون داریم، مثل پرداخت به تامین کننده، مثل پرداخت هزینه، برداشت شریک، کاهش سرمایه، صندوق به بانک یا صندوق به صندوق. میتونن از نمونه اسنادی باشن که رو صندوق استفاده میکنیم. دقت کنید دقیقاً شبیه به بانکه، یعنی از نظر ماهیتی که ما از نظر دلیل برداشت یا واریزی دقیقاً مثل بانک، صندوق هم همون دلایل میتونه داشته باشه و دقیقاً همون نمونه اسناد قراره که امروز هم ثبت بشه، با این تفاوت که ما اونجا کاهش و افزایشمون با حساب موجودی بانک ریالی بود، اینجا میشه موجودی صندوق ریالی. خب بریم سراغ مثال ها. مثال اول میگه واریز مشتری به صندوق. مشتری آقای طاهری مبلغ 25000 ریال بابت بدهی به صندوق دفتر مرکزی واریز کرد. خب نحوه ثبت سندش به این شکل میشه: موجودی صندوق ریالیمون بابت واریزی مشتریمون بدهکار میشه. خب موجودی صندوق ریالی یه حساب معین با ماهیت بدهکار، پس با افزایش ما در سمت بدهکار میزنیمش. تفصیلیش هم میشه صندوق دفتر مرکزی. سمت بستانکارش حساب‌های دریافتنی ما. حساب‌های دریافتنی مطالبات ما رو نشون میده. مطالبات ما در واقع اگه یادتون باشه جزء دارایی‌های ما. اینجا خب داره پولش رو میده، پس مطالبات ما داره کاهش پیدا میکنه. از چه شخصی؟ از آقای طاهری. چقدر؟ 25000 ریال. حالا نحوه ثبتش تو نرم افزار چجوریه؟ من اگر وارد در واقع نرم افزار بشم، بذارید پاورپوینت همو مینیمایز کنم، وارد نرم افزار میشم، اینجا سپیدار رو روش کلیک میکنم، بازش میکنم، تاییدو میزنم. دقیقا مثل جلسه گذشته این دفعه میخوایم نمونه اسناد صندوق رو با هم دیگه آموزش ببینیم. به عنوان مثال هم حالا تو محیط نرم افزار سپیدار من دارم اینا رو بهتون آموزش میدم، ولی شما تو هر محیط نرم افزاری اینا رو قادر خواهی بود ثبت کنید، چون سند حسابداری دیگه فرقی نداره تو چه نرم افزاری ثبت کنیم، بذاره کلید پریزای هر نرم افزار فرق داره. خب با شماره سند کاری نداریم، تاریخ هم نداره رویدادامون، میذاریم همین تاریخ روز بمونه، توضیحات میزنیم براش چی بوده. بذارید پاورپوینت رو یه بار دیگه بهش مراجعه بکنیم. خب من اینا رو درستش کنم. واریزی آقای طاهری مبلغ 25000 ریال بابت بدهی به صندوق دفتر مرکزی. خب بریم سراغ سپیدار. اینجا میگیم آره دیگه، دریافت طلب از مشتری آقای طاهری. دو تا آرتیکل ایجاد میکنیم. آرتیکل اول اینجا ما یه ریالی می نویسیم، صندوق ریالی که میشه حساب معین صندوقمون انتخاب میکنیم. تفصیلیش صندوق دفتر مرکزی رو انتخاب میکنیم. در بخش پایینم اینجا خب حسابای دریافتنیمون بود، یه دریافتنی می نویسیم، حسابهای دریافتنی پیدا میشه. و تفصیلی آقای طاهری. آقای طاهری تو لیست ما نیست، پس میسازیمش. آقای طاهری میگیم حالا مثلا رضا طاهری، ذخیره‌اش میکنم. رضا طاهری ساخته باید شده باشه، بله. خب اینجا ما توضیحات سند رو کپی میکنیم. یادم رفت اینم درست بکنم دیگه کپی نکنم. مبلغش چقدر؟ 25000 تا از صندوق، یعنی به صندوق واریز شده. طلب ما توسط آقای طاهری پرداخت کرده به صورت نقدی و این
بچه رفته تو صندوق ما، با صندوق ما بدهکار میشه، حسابهای دریافتنی به همون مبلغ بستانکار میشه. بچه‌ها ببینیم مثلا اینجا یکی از اشتباهاتی که حسابدارا ممکنه انجام بدن، من اینجا نمیشم 25000 تا، اینجا الان خودم اشتباه نوشتم 250000 تا. یکی از خوبی های نرم افزار اینه که این موارد رو کنترل میکنه. ببین من میام ذخیره کنم، میگه سند بالانس نیست، ارور میده و خب ما سندمون قاعدتا باید ستون بدهکار و بستانکارش در همه اسنادی که ثبت میکنیم بدون استثنا بالانس باشه و مساوی باشه و این مساوی نبودنه خب قدیم مثلا تو دفاتر که سنتی ثبت میکردن خیلی اشتباهات ممکن بود پیش بیاد، ولی الان نرم افزارا باز خود به خود یه سری کنترل‌های داخلی دارن تو خودشون که تا یه حد خیلی خوبی از اشتباهات حداقل اولیه جلوگیری میکنن. ولی خب ما اینجا مثلا اگه بیایم به جای حساب‌های دریافتنی حساب‌های پرداختنی رو انتخاب کنیم یا مثلا اینجا بزنیم ساختمون مثلا، اینو دیگه نرم افزار نمیفهمه. ببین الان من ذخیره که میزنم ذخیره شد، تموم شد و رفت، اینو نمیفهمه. ولی در اون موارد قابل کنترلی که از دست نرم افزار برمیاد یه سری چیزا کنترل میشه، ولی خب نرم افزار الان نمیدونه چه سندی می‌خوایم ثبت کنیم. برای همین اشتباهات مرتبط با تجزیه و تحلیل رویدادها رو نرم افزار قاعدتا نمیتونه متوجه بشه. خب اینجا چی بود؟ حسابای دریافتنی. حساب دریافتنی اینجا میشه این. خب و آقای طاهری بود، رضا طاهری. تمام، بالانس موینمون هم درسته، ذخیره‌اش میکنیم. بریم سند بعدی، آماده برای سند بعدی و بریم سراغ پاورپوینتمون. خب اسلاید بعدی میگه واریز شریک خانم احمدی سهامدار مبلغ 100,000 ریال به صورت قرضی به صندوق دفتر مرکزی واریز کرد. شرکت از خانم احمدی یه پولی رو قرض گرفت. اینجا میگیم واریز امانی یا قرضی خانم احمدی به صورت نقدی به شرکت. در واقع شرح بچه‌ها یه چیزیه که قاعده و قانون خاصی نداره حتما باید چجوری نوشته بشه، ولی سعی کنید یه چیزی بنویسید که خب وقتی میخونیدش متوجه بشید این مرتبط باشه رویدادیه. من فعلا یه چیز تستی دارم مینویسم، ولی خب شما میتونید کاملتر بنویسید. منظورم از کاملتر نیست که بیاین مثلا تاریخ بزنید، نمیدونم بگید از کدوم حساب به کدوم حساب، خب اون اطلاعات ما داریم اینجا میزنیم، ولی یه شرحی که مثلا این تقریبا واضح باشه. معمولاً بابت موضوعات رو اینجا می نویسم. واریز خانم امانی بابت مثلا قرض شرکت به دلیل فلان ما این پولو ازش گرفتیم. خب این چیزی نیست که تو سند حسابداری بتونیم ثبت کنیم، پس میگیم تو توضیحاتش می نویسیم. خب سمت صندوق که مشخصه، ما یه حساب صندوق انتخاب میکنیم، صندوق ریالی به تفصیل صندوق دفتر مرکزی. سمت بستانکارش چی باید بزنیم؟ وقتی از قرض صحبت میکنیم حساب جاری شرکا، حسابیه که مطالبات و بدهی‌های ما رو برای جاری شرکا نشون میده. خانم لیلا احمدی، اینم میام کپی میکنم روی این دوتا. مبلغش چقدر بود؟ 110,000 تا. خب صندوق 110,000 تا افزایش پیدا کرده چون خانم احمدی به ما قرض داده، ماهیت صندوق بدهکاره، با افزایش بدهکار میشه. از طرفی جاری شرکا یه حسابیه که بدهی و طلب‌ها رو داره همزمان یکجا نشون میده. زمانی که ما بدهکار میشیم بستانکار میکنیم جاری شرکا رو و یه جورایی داره بدهی ما رو نشون میده که اینجا من میام 110,000 تا رو از همین بالای کپی میکنم، پایین مینویسمش. معینم اینجا درست انتخاب کردیم. ببینید جاری شرکا این پایین موس منو ببینید، جاری شرکا تفصیلی خانم احمدی ذخیره. تمام. خب بریم سراغ مثال بعدی. اینجا ما پاسخش هم ندیده بودیم. پاسخش هم ببینید دقیقاً همون چیزی که الان من تو سپیدار ثبت کرده بودم اینجا هم به صورت پاورپوینتی میتونیم ببینید. خب بریم سراغ مثال بعدی. مثال بعدی افزایش سرمایه. خانم احمدی سهامدار مبلغ 1,250,000 ریال سرمایه خود را افزایش و وجه آن را به صندوق دفتر مرکزی واریز کرد. بریم تو اسلاید قبلی یه قرض امانی بوده که خانم احمدی اینو پس میگیره در آینده، ولی افزایش سرمایه قرار نیست پس بگیره، قراره این پول رو بده، تزریقش میکنه به شرکت و سرمایه رو افزایش میده. دیگه اون مطالبی که مراحل افزایش سرمایه رو باید بگذرونه تا برسه به ثبت سند حسابداری بهتون نمیگم.
صرفا اشاره کردم بهش که یادتون بیاد و الان میایم سراغ ثبت افزایش سرمایه و واریز وجهش به صندوق. مثل همون بانک دیگه، هیچ فرق خاصی نداره، به جای صندوق انتخاب میکنیم. اینجا میگیم افزایش سرمایه خانم احمدی. همین خوبه. 2 تا آرتیکل میاریم، یه طرف میگیم صندوقمون به تفصیل دفتر مرکزی، یه طرف هم میگیم سرمایه. خب ما سرمایه رو تو جلسه پیش تفصیل پذیریشو اوکی کردیم، پس الان باید بتونیم انتخاب کنیم. خانم احمدی، همین شرح رو میایم اینجا هم میزنیم. مبلغش چقدر بود؟ صندوقمون 1,250,000 ریال افزایش پیدا میکنه. سرمایه خانم احمدی هم 1,250,000 ریال افزایش پیدا میکنه. و خب من دستم خورد یه دونه آرتیکل دیگه ساختم، ولی سند ما 2 آرتیکل است، پس من رو آرتیکلش وای میسم، اینجا ضرب در قرمز رو میزنم، آرتیکل رو حذف میکنم و با سندمو با 2 تا آرتیکل ذخیره میکنم. تمام. سند افزایش سرمایه و واریز وجهش به صندوق هم ثبت کردیم. بریم سراغ پاورپوینتمون. مثال بعدی میشه بانک به صندوق. بانک به صندوق یعنی ما یه پولی رو داخل بانکمون داریم، این پوله رو به هر دلیلی که الان با اون دلیل کاری نداریم میخوایم انتقال بدیم به صندوقمون، به صورت نقدی ازش نگهداری کنیم. نمونه سندش میشه این شکلی: صندوق ما افزایش پیدا میکنه به مبلغ 10,000 ریال، موجودی بانک ریالی بانک سامانمون کاهش پیدا میکنه 10,000 ریال. سند بسیار ساده، یه مطمئنم همتون میتونید اینو ثبت بکنید، ولی بازم من ثبتش رو در سپیدار میزنم: انتقال وجه از صندوق از بانک به صندوق. خب 2 تا آرتیکل میسازم. آرتیکل اول میشه قسمت بدهکارمون. همیشه بدهکارها رو بالا ما میزنیم، یعنی اول از بدهکارا شروع میکنیم. حتی اگه سندمون مثلا 10 تا آرتیکل هم داشته باشه، اگه 5 تاش بدهکار باشه 5 تاش بستانکار، اول 5 تا بدهکارا رو میزنیم، بعد میایم 5 تا بستانکارا رو میزنیم، یکی در میون نمیذاریم. روال درستش اینه که بدهکارا رو اول تموم بکنیم، اولا بدهکارا، نه اول بستانکارا. اول بدهکارا رو بزنیم، بعد بستانکارا رو هم بزنیم. خب اینجا میایم صندوق. این اشتباه ایجاد نمیکنه اگه رعایت نکنیم، ولی خب نظم بهتری میده بچه‌ها. حسابداری هم چیزی نیست جز نظم. خب صندوقمون بدهکار میشه و آرتیکل بعدیمون بانکمونه، پس بانکمونم انتخاب میکنیم، بانک سامان. باز اینجا شرحش رو کپی میکنیم، مبلغ 10,000 تا هم کپی میکنیم. صندوقمون خب پوله رفته تو صندوق، پس صندوق بدهکار شده. بانکمون 10,000 ریال ازش خارج شده، پس بستانکار میشه. تمام. ذخیرهش میکنیم. اینم از سند بانک به صندوق. سند بعدی پرداخت به تامین کننده. خب این واریزیامون تموم شد. تا الان ما صندوقمون هی داشت بهش پول وارد میشد، بدهکار میشد، حالا داره پول ازش خارج میشه و دیگه الان از این سند به بعد هی از صندوقمون قراره پرداخت بزنیم. مبلغ 250,000 ریال از محل صندوق دفتر مرکزی به تامین کننده خانم حکیمی پرداخت شد. خب حالا کاری نداریم چی بوده، صرفا پرداختیشو میخوایم بزنیم که از صندوق رفته. نمونه سندش میشه این: حساب‌های پرداختنی ما به خانم حکیمی که تامین کننده ما و حساب‌های پرداختنی داره بدهی‌های ما به خانم حکیمی رو نشون میده. 250,000 ریال بدهکار میشه، یعنی بدهی‌های ما داره کاهش پیدا میکنه، چون حساب پرداختنی ماهیتش بستانکاره، پس با کاهش بدهکار میشه. از طرفی موجودی صندوق ریالی و تفصیلی صندوق دفتر مرکزیمون بستانکار میشه، اینم داره کاهش پیدا میکنه، چون هم داره موجودی صندوقمون کاهش پیدا میکنه روی این صندوق، هم بدهیای ما کاهش پیدا میکنه که سند کاملا درستیه. وارد سپیدار میشیم. در سپیدار سند جدیدی رو باز میکنیم. باز اینجا میگیم پرداخت بدهی به خانم حکیمی. میتونیم کامل تر هم بنویسیم. ما بنویسیم پرداخت بدهی به خانم حکیمی تامین کننده بابت مثلا فاکتور شماره فلان، ولی الان ما فاکتوری نزدیم که بخوایم بنویسیمش. ولی در اصل خب خانم حکیمی وقتی یه خدماتی به ما داده، یه فاکتوری هم به ما داده دیگه، ولی ما فعلا با فاکتورا کاری نداریم. خب
بریم به سراغ آرتیکلای سندمون. اینجا ما 2 آرتیکل میسازیم. قسمت بدهکار کدوم بود؟ حسابهای پرداختنی. پس یه پرداختنی سرچ میکنم. اینجا باید پیدا کنیم اینو. اینجاست. خب حسابهای پرداختنی به چه شخصی؟ خانم حکیمی. خانم حکیمی رو نداریم پس میسازیمش. اینجا مثلا میگیم مهسا حکیمی، ذخیرهش میکنیم، انتخاب میکنیم خانم حکیمی رو به عنوان تفصیلی حسابهای پرداختنیمون. شرحمونم رو جفتش کپی میکنیم. قسمت بستانکار جاییه که ما بدهیمون رو دادیم، میشه صندوقمون. صندوق ریالی تفصیلیش میشه صندوق دفتر مرکزی. مبلغش چقدر بود؟ 250,000 تا بدهی ما کاهش پیدا کرد. 250,000 تا هم صندوق ما بستانکار شد و کاهش پیدا کرد. بذار یه ذره ستونا رو براتون بزرگتر کنم، جالبتر میشه. خب اینم از این ذخیره و تمام. ما الان بدهیمون رو از محل صندوق به خانم حکیمی پرداخت کردیم. بریم سراغ اسلایدهای پاورپوینت. نمونه سند بعدی، پرداخت به سازمان آب. خب یه چیزی ایجاد شده، یه هزینه ایجاد شده و این هزینه رو قراره که پرداخت بکنیم و اینجا اسمش باز پرداخت به تامین کننده است و خب طبیعتا اون شخصی که هزینه ای رو میخواد از ما دریافت بکنه مثل سازمان آب یه جور تامین کننده برای ما محسوب میشه و اینجا نمونهشو حالا من نوشتم براتون تامین کننده، ولی میتونست اینجوری هم نوشته بشه پرداخت از نوع هزینه مثلا. ولی درسته، اینی که نوشتم هم درسته. الان یه دفعه به ذهنم رسید اون مدلی هم میتونستم بنویسم. حالا در هر صورت پاسخ این تمرین هم میشه این ثبت که حسابهای پرداختنی یعنی بدهی ما به سازمان آب 120,000 تا کاهش پیدا میکنه. موجودی صندوق ریالی، صندوق دفتر مرکزی هم کاهش پیدا میکنه. دقیقاً مثل سند قبلیه، فقط به جای خانم حکیمی و سازمان آب رو تعریف بکنیم. در واقع میایم اینجا 2 اسلاید ایجاد میکنیم. اینجا میزنیم پرداخت هزینه آب و اینجا میایم یه پرداختنی مینویسیم. اینجا پیدا کردنش سخته. خب به چه شخصی؟ سازمان آب. سازمان آب رو نداریم پس به عنوان طرف حساب تعریف میکنیم. بله سازمان آب هم به عنوان طرف حساب تعریف میکنیم، از نوع حقوقی تعریفش میکنیم. سازمان آب. حالا من اسم کاملش رو الان نمیدونم، ولی خواستید شما ثبت بزنید سرچ بکنید دقیقاً ببینید اسم این سازمان آب و فاضلاب چیه، اون کاملش رو بنویسید. ذخیره میکنم، تمام. سازمان آب اضافه میشه به لیست من. به عنوان تفصیلی حساب پرداختنی انتخاب میکنم. اینجا هم باز شرحمو میام میزنم. در قسمت بستانکار اینجا میام حالا چی رو ثبت میکنم؟ داریم یه هزینه رو پرداخت میکنیم دیگه. از کجا پرداخت میکنیم؟ از صندوقمون. خب پس میزنم صندوق ریالی به تفصیل دفتر مرکزی و اینجا میگم 120,000. اینم 120,000. ببینید الان حسابهای پرداختنی من به تفصیل سازمان آب بدهکار میشه 120,000. از طرفی صندوقهای ریالی، صندوق دفتر مرکزی من بستانکار میشه چون از صندوق داره پرداخت میشه و کاهش پیدا میکنه. تمام. اینو ذخیره میکنم. این سند رو هم ذخیره کردم و تو سیستم ثبت شد. بریم نمونه سند بعدی. برداشت سهامدار. آقای محبوبی سهامدار مبلغ 148,000 ریال از صندوق دفتر مرکزی به صورت قرضی برداشت کرد. خب خیلی راحته، مطمئنم همتون بلدین. پاسخش میشه همچین ثبتی جاری شرکا آقای محبوبی بدهکار میشه، یعنی ما از آقای محبوبی طلبکار میشیم بابت اینکه از ما قرض گرفته. حالا آقای محبوبی این قرض رو از کجا برداشته؟ از صندوق برداشته، پس صندوق ما بستانکار میشه، کاهش پیدا میکنه. بریم که ثبتش رو در سپیدار بزنیم. یه سند جدید باز میکنم، میگیم برداشت قرضی آقای محبوبی سهامدار. 2 آرتیکل میزنم. بعد اینجا میگیم جاری شرکا
آقای محبوبی، مجید محبوبی، این شرح هم میام اینجا میزنم. در آرتیکل پایینم میگم صندوق ریالی، صندوق دفتر مرکزی چه مبلغی بوده؟ 148,000 تا. بدهکار و بستانکارش رو میزنم. تمام. ببینید آرتیکل بالا جاری شرکا بدهکار شده، آرتیکل پایین صندوق های ریالی بستانکار شده. یعنی ما آقای محبوبی اومده از محل صندوق برداشت کرده، پس صندوق بستانکار کرده، خودش هم بدهکار شده 148,000 تا که بدهیشو میایم تو جاری شرکا نگه میداریم. تمام. سندمون رو ذخیره میکنیم، میریم سراغ نمونه سند بعدی. نمونه سند بعدی کاهش سرمایه است. آقای محبوبی سهامدار مبلغ 180,000 ریال از سهام خود رو کاهش داد. نمونه سندش میشه این شکلی: سرمایه بدهکار میشه، کاهش پیدا میکنه. سرمایه آقای محبوبی، موجودی صندوق ریالی صندوق دفتر مرکزی اونم کاهش پیدا میکنه. ببخشید، چون آقای محبوبی داره سرمایه‌شو کاهش میده، از طرفی مبلغ سرمایه‌ش هم داره برداشت میکنه دیگه از صندوق، پس صندوق هم کاهش پیدا میکنه. میریم رو سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم، میگیم کاهش سرمایه آقای محبوبی. 2 تا آرتیکل باز میکنیم. آرتیکل اول اینجا میگیم سرمایه، آرتیکل بعدی اینجا محبوبی رو انتخاب میکنیم، سرمایه کاهش پیدا میکنه، اینم کپی میکنم روی شرح. چقدر کاهش پیدا میکنه؟ 148,000 ریال. بچه‌ها من عددا رو کوچیک در نظر گرفتم که شما ذهنتون سمت عددا نره. تعجب نکنید مثلا 14,800 چیه که این داره کاهش پیدا میکنه. بله چیزی نیست، ولی خب فعلا ما هدفمون یادگیری ماهیت‌ها و ثبت اسناده. برای همین اگه عددا رو یکم بزرگتر بزنم ذهن بیشتر درگیر اعداد و درک بزرگی اعداد میشه، ولی وقتی کوچیک باشه خیلی سریع شما متوجه عدده میشین، دیگه ذهنتون به سمت دیگه ای نمیره. این یه ترفندیه که خب رو حسابداری استفاده میشه که اول آدم باید اون ماهیت‌ها و ثبت سند رو یاد بگیره، بعدن حالا تو مثالای واقعی‌تر ما اعداد رو بزرگتر هم خواهیم کرد. هرچند که اصلا تفاوتی هم نداره، شما تو بحث یادگیری عدد براتون مهم نباشه. سرمایه بدهکار میشه، چی بستانکار میشه؟ صندوق هم بستانکار میشه، چون از صندوق اومده برداشتش رو انجام داده. کدوم صندوق؟ صندوق دفتر مرکزی. کلا یه صندوق هم بیشتر فکر کنم نداریم. تمام. این رو هم ثبت کردیم و این ثبتمون هم تموم شد. بریم سراغ ثبت بعدی، صندوق به بانک. صندوق به بانک یعنی ما یه پولی رو از صندوقمون برمی‌داریم به بانکمون واریز می‌کنیم. خیلی راحت. نمونه برعکس اینو رفتیم با هم، یعنی بانک به صندوق رفتیم، فکر کنم صندوق به بانک هم رفتیم، ولی باز اینجا یه تکرار دیگه، ضرر که نداره. سندش خیلی راحته، اینجوری میشه: بانکمون داره افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه. کدوم بانک؟ بانک سامان. صندوقمون کاهش پیدا میکنه. کدوم صندوق؟ دفتر مرکزی. چقدر؟ 220,000 ریال. خب میریم رو سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم، 2 تا آرتیکل میزنیم. اینجا میزنیم با صندوق به بانک، درسته؟ آره. انتقال وجه از صندوق به بانک. خب در بخش بدهکار و بستانکار، صندوق به بانک یعنی بانکمون باید اول باشه چون بدهکار میشه. خب یه ریالی میزنیم، بانک ریالی. اینجا هم میگیم صندوق ریالی. خب بانکمون میشه بانک سامان، صندوقمون هم میشه صندوق دفتر مرکزی. شرح رو کپی میکنیم و در نهایت موجودی بانک ریالی این افزایش پیدا میکنه دیگه، 220,000 افزایش پیدا میکنه. کاهشش هم اینجا صندوقمونه که داره کاهش پیدا میکنه. به همین راحتی ثبت صندوق به بانکمون هم ثبت کردیم. بانکمون بدهکار شد به دلیل افزایش، صندوقمون که کاهش پیدا کرد بستانکار شد. خب بریم ثبت بعدی، ثبت صندوق به صندوق. 2 تا صندوق ما حالا اینجا داریم. مبلغ 380,000 ریال از محل صندوق دفتر مرکزی به صندوق فروشگاه انتقال یافت.
ثبتش هم اینجوری میشه، حساب معیناش یکی میشه، یعنی جفتش صندوق ریالیه، زیر مجموعش که تفصیلیه در سطح تفصیلی ما صندوقمون رو داریم. صندوق فروشگاه حضوری 380,000 تا بدهکار، دفتر مرکزی بستانکار، چون از دفتر مرکزی به فروشگاه داره انتقال پیدا میکنه پس دفتر مرکزی کاهش پیدا میکنه و فروشگاه افزایش پیدا میکنه. میریم سراغ سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم. اینجا میگیم انتقال لوج از صندوق دفتر مرکزی به صندوق فروشگاه. کپیش میکنم، 2 تا آرتیکل میسازم، شرح‌ها رو سریعتر انجام میدم، میام اینجا صندوقا رو هم انتخاب میکنم. یکم سریعتر دارم میرم چون دوست ندارم میذاره تکراری بشه براتون، دیگه توضیحات تکراری تر رو نمیدم، بیشتر سعی میکنم موارد جدید رو بهتون توضیح بدم. خب بچا، صندوق به صندوق، یعنی یه جا صندوق کاهش، یه جا افزایش پیدا میکنه. کجا کاهش پیدا میکنه؟ صندوق دفتر مرکزی. پس بستانکاره باید پایین دفتر مرکزی باشه. میگیم صندوق دفتر مرکزی چقدر؟ 380,000 تا. صندوق فروشگاه چقدر افزایش پیدا میکنه؟ 380,000 تا، ولی اصلا تو لیست نداریمش، پس باید اینجا کلیک راست کنیم یه صندوق جدید بسازیم. اینجا میگیم صندوق فروشگاه حضوری و ذخیره‌اش میکنیم، انتخابش میکنیم و 380,000 تا بدهکار به معنای افزایشش میدیم. تمام. پول بین 2 تا صندوقامون جابجا شد. البته بذارید من صندوقش اشتباه زدم، ببینید اینجا الان جفتش شد 0501 ولی یه جا باید بشه فروشگاه دیگه، اون بدهکاره باید فروشگاه بشه، من اشتباه زدم. صندوق فروشگاه میشه این 0502. دوباره ذخیره میکنم تا سندم اصلاح بشه. تمام. این مدل سند رو هم با هم دیگه ثبت کردیم. بچه‌ها تقریبا تمامی مدل های صندوق هم با هم رفتیم. بازم میتونیم کلی مدل دیگه با دلایل دیگه بیایم بابت مثلا صندوق سند بزنیم. کلیتش اینه. حالا ببینید افزایش یا کاهش صندوق الان شما یاد گرفتین. با افزایش صندوق بدهکار میشه، با کاهش بستانکار میشه. حالا اون ور قضیه که میشه دلیل کاهش و افزایش میتونه خب انواع و اقسام و دلایل مختلفی داشته باشه که به مرور مثالای بیشتری رو حل میکنیم. اما من الان تا این لحظه که با من همراه بودیم مثالایی که زدم مثالای پرتکراری بود که شما هر جا برید یه همچین چیزهایی رو تقریبا خواهید داشت و برای شروع گفتم اول اون اصل کاری رو شروع کنم، حالا بعد کم کم مثالهای بیشتری که چه در این فصل چه در فصلهای دیگه با هم حل کنیم هی مسلط‌تر میشید رو صدور سند و بهتر میتونید یاد بگیرید. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. لطفاً اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. سابسکرایب کردن شما این امکانو میده ما اگه ویدیو جدیدی بسازیم، ما ویدیو رو اولین جایی که منتشر میکنیم یوتیوب، بعداً بقیه جا میذاریم. فقط هم کاملش رو تو سایت و یوتیوب میتونین ببینین ویدیوها رو. اینستاگرام و تلگرام و اینا جنبه اطلاع رسانی دارن، ولی اگه خواستید منبع اصلی رو داشته باشید میتونید یوتیوب رو سابسکرایب کنید که نوتیفیکیشن ها رو دریافت کنید و ویدیوها رو تماشا بکنید. خیلی ممنون. ما در قسمت قبلی نمونه اسناد بانکی رو داشتیم، اگه ندیدید حتما برگردید و نمونه اسناد بانکی رو هم ببینید. در قسمت بعدی نمونه اسناد و رویدادهای مرتبط با چک رو داریم. قسمت جذابی خواهد بود چون براتون کلی نمودار و فلش و موارد مختلف درست کردم که با وضعیت‌های چک آشنا بشید و همچنین نحوه ثبت اسناد چک رو هم بتونید یاد بگیرید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدایا رو نگهدارتون.